سلام به روی ماه همه شما مهربونای خودم. امیدوارم هر کجا هستید حال دلتون خوب باشه و تندرستیتون برقرار. بالاخره به قسمت پایانی سرگذشت جذاب و عاشقانه ارغوان رسیدیم. اما قبل از اینکه اونو تقدیم حضورتون کنم یه خواهش دوستانه ازتون داشتم. عزیزای دلم، خوشقلبای من، شمایی که با مهر و عشق یه بار دیگه منو لایق همراهی دونستید، اگه دوست دارید که این مسیر ادامه پیدا کنه و مثل همیشه هر شب با سرگذشت‌های عاشقانه در کنارتون باشم تا ساعتی فارغ از دغدغه‌های زندگی دور هم جمع بشیم، لطفاً با سابسکرایب کردن از کانال خودتون حمایت کنید تا چراغ این خونه هیچ وقت خاموش نشه. دوستتون دارم و به خدای بزرگ میسپرمتون. بریم بشنویم. عصبی خندیدم و گفتم جدی؟ راست میگی؟ واسه همین محبتی که یه عمر دورم گشته بود تا عروسش بشم، تا فهمید بچه یه نصرت نیستم، از خونش پرتم کرد بیرون. مرام کلافه گفت گوره بابای محبت و امثالش. چند لحظه به چشمای عصبیش نگاه کردم و فکری رو که تمام این چند روز ذهنمو مشغول کرده بود به زبون آوردم. من شک ندارم خودت هم اگه از اول میدونستی من رگ و ریشه ندارم سراغم نمی اومدی. ناراحت و متاسف سر تکون داد. ارغوان، رگ و ریشه چیه؟ نگاه کن به من. تو گل منی، منم ریشه تو هم. این حرفا چیه میزنی؟ حقیق کنن ادامه دادم. اینا همش حرفه، شعاره. اینا رو میگی تا خرم کنی. تو چند ماهه میدونستی من چیم و کیم. اصلا شاید واسه همینم بود که دیگه به هم دست نمیزدی. آره؟ مرام، راستشو بگو. نکنه واسه همینه نمیخوای اصلا بچه داشته باشی. آره؟ با دهن باز نگام میکرد و از تعجب ابروهاش پریده بود هوا. ارغوان، تو خل شدی؟ این حرفا چیه میزنی؟ چرا الکی همه چیو به هم ربط میدی؟ من اگه سمتت نمی اومدم واسه خاطر خودت بود. اگرم بچه نمیخوام بازم واسه خاطر خودته. ارغوان، من گفتم سنت کمه، زوده بری زیر بار مسئولیت. بعدش هم من اگر انقدر از بچه دار شدم با تو میترسیدم، همون وقتی که فهمیدم دیگه قرصاتو نمیخوری به روت میآوردم. ته دلم یهو خالی شد و اشکم خشکید. اما خودمو نباختم و اخم کردم. قرص نخوردم قبول، ولی تو هم بروم نیوردی چون مطمئن بودی تک و تنها نمیشه مادر شد. خندید و گفت مراعات حالتو کردم نیومدم سر وقتت. فکر نمی کردم منتظر باشی. با همون حالت اخمالوت گفتم مراعات حالمو نکردی. بگو چندشم میشد بهت دست بزنم. پاک خل شده بودم. فشار شنیدن حقیقت چنان بلایی به سرم آورده بود که هر چرتی به ذهنم می اومد و به زبون می آوردم. مرام هرسی شونمو چنگ زد. یه کاری نکن همین امشب یه دو قلو بذارم تو کاست. عصبی تر از خودش دستشو پس زدم. چون هیچ حوصله شوخی و مزه پرونی رو نداشتم. لازم نکرده. من تا وقتی نفهمم کدوم پس فطرتی پدرمه زندگی و خوشی به هم حرومه. تو هم اگه کمکم نکنی زندگی رو بهت حروم میکنم. به خیال خودم خوب تهدیدش کرده بودم و میتونستم اینجوری به مراد دلم برسم. ولی انگار مرام کفری تر از این حرفا بود که با شنیدن حرفم یهو از کوره در رفت و هجوم آورد سمتم و چونمو تو چنگش گرفت. چی گفتی؟ ترسیدم. اما به روی خودم نیوردم و گفتم همین که شنفتی. بچه بازی در نیار ارغوان. به خدای احد و واحد این بار اگه بخوای پی این ماجرا رو بگیری کلامون میره تو هم. چرا؟ چون میخوام ببینم کدوم بی پدری اون بلا رو سر مادرم آورده. چون میخوام بدونم اون توی رگ‌هام از کیه. داد زد جوری که بند دلم پاره شد. بس ارغوان. تا کجا قراره این قصه رو کش بدی؟ حالا فکر کن فهمیدی کدوم بی پدری این کارو باهاش کرده. که البته یه نفر نبوده. باید بیفتی پی 2 آدمی که 18 سال پیش تو مستی غلطی کردن. میخوای شکایت کنی؟ میخوای دی این ای بدی؟ میخوای اسم و فامیلی ازشون بگیری؟ ارغوان، این راه از اول تا آخرش فقط عذاب واسط. تو که عذاب بکشی منم له میشم. خورد میشم. نمیتونم تو این حال ببینمت. به خدا که منم مردم. غرور دارم. دل دارم. دلمم نمیخواد زنمو پاره تنمو تو این وضع ببینم. با بغضی که موقع گفتن اون چند کلمه آخر تنگ گلوش نشست منم بغضم گرفت. ولی چی کار میتونستم بکنم جز سنگ گذاشتن روی تمام احساساتی که داشتم. مرام که دیدی که چیزی نمیگم عصبی شعله گازو خاموش کرد و رفت. بوق کرده نشستم روی زمین و زانوی غم بغل گرفتم. احساس خفگی داشتم. دست به گلوم کشیدم تا راه نفس کشیدنمو باز کنم.
ولی انگار کسی با چنگ مانع از ورود هوا به مجرای تنفسیم میشد. جیغ زدم مرام. یه دقیقه نکشید که مرام هل و دستپاچه دوی سمت آشپزخونه و پیش پام سر خورد روی پادری و دو زانو افتاد جلو. یا خدا، چی شده ارغوان؟ چرا کبود شدی؟ چیزی خوردی؟ میدونستم بزرگترین ترس این مدتش این بود که خودم از بین ببرم و حالا خیال میکرد چیزی خوردم که به اون حال روز افتادم. به زور دستشو چنگ زدم. دارم خفه میشم. خفه. دستپاچه رفت سمت سینک و لیوانی پر از آب کرد و به لبم نزدیک کرد، ولی حتی نتونستم یه قلوب آب بخورم. انگار تموم رگ و عضلات تنم خشک شده بود. خدایا، خودت بهم رحم کن. چرا اینطوری شدی؟ بغلم کرد و بردم تو اتاق تا لباس تنم کنه. مرام ترسیده بود و من از مرامم بیشتر ترسیده بودم. حس می‌کردم واقعاً دارم جون میدم. حس می‌کردم روح داره ذره ذره از تنم بیرون میره و حالم چیزی شبیه به جون دادن بود. فقط نگاش می‌کردم و عذاب می‌کشیدم از دیدنش توی اون وضع. صورتش خیس عرق بود و اشک می‌ریخت و زیر لب با خدا حرف می‌زد. خدایا، از سرم زیادی ندونش. خدایا، بهم رحم کن. سرم عین یه تیکه سنگ بزرگ و سنگین به گردنم آویزون بود. حس می‌کردم چشمام داره از حدقی میزنه بیرون و زبونم باد کرده و دیگه تو دهنم جا نمیشه. مرام دست زیر زانوم انداخت و یه دست دیگه‌ش رو گذاشت پشت کمرم و بلندم کرد. میدوید و من فقط سقف راه رو و بعد اون دیوار حیاط و کوچه رو دیدم. و چند لحظه بعد همه جا تاریک شد و فقط صدای گریه‌های مرامو میشنیدم. آقا تو رو خدا کمک. خانمم حالش بده. تو رو خدا ما رو ببر بیمارستان. هر چی بخوای بهت میدم. این آخرین جملاتی بود که از دهنش شنیدم و بعد فقط سکوت مطلق بود و سفیدی. دیگه نه دردی بود، نه فشار و نه سنگینی سنگی. قطعاً که یا بهشت بود یا برزخ. نفس عمیقی کشیدم و تلاش کردم از میون اون همه نور و سفیدی زنی رو ببینم که با موی بلند و پیرهنی سفید سمتم دست دراز کرده بود. مامان نسرین بود. آره خودش بود. ولی انگار چندین سال جوان‌تر شده و حسابی آب زیر پوستش رفته بود. مامان، بدون من خوش گذشته ها. بی معرفت. ولم کردی رفتی واسه خودت کیف میکنی. نمیگی یکی دونه دخترم تو این دنیای ترسناک تک و تنهاست. دست دراز کردم و بغلش کردم. محکم به خودم فشردمش و عطر تنشو که بوی یاس میداد تو ریه‌هام حبس کردم. مامان، منم با خودت ببر. اینجا خیلی تنهام. دارم دق میکنم. به زور از خودش جدام کرد و شونه‌هامو گرفت و مجبورم کرد نگاش کنم. تو باید بری ارغوان. اونجا یکی چشم انتظارته. یکی که حقش نیست الکی عذاب بکشه. خواستم گله کنم که با دست جلوی دهنمو گرفت. ارغوان مادر، تموم کن این کارا رو. من جام خوبه و فقط وقتی به آرامش میرسم که تو خوشبخت باشی. من دلم میخواد تو کنار مرام زندگی کنی و لذت ببری. چیزی که از خودم دریغ کردم. مغموم نگاش کردم که لبخند زد. پسر خوبیه. نبینم اذیتش کنی یا. چونم لرزید. تو از اولم معلوم بود دوماده تو بیشتر از دخترت میخوای. ولی نداره ارغوان جان. گذشته من تموم شده. حتی خود منم تموم شدم. پس بی خود کشش نده و زندگیو به خودتو اون مرد زهر نکن. به پشت سرم اشاره کرد. برگشتم و مرامو دیدم که توی اتاق دربسته با دیوارای سفید سرشو به تخت تک نفره‌ای تکیه داده بود و گریه میکرد. زنی روی تخت خوابیده بود با موهای کوتاه زرد و چشمای بسته گود افتاده. رو برگردوندم تا به مامان بگم از زندگی خستم که یهو همه جا تیره و تار شد. چند باری پلک زدم تا شاید دوباره ببینمش، اما چشم که باز کردم من همون زن روی تخت بودم و مرام دستمو گرفته بود تو دوتا دستش و از ته دل حق حق میکرد. صدای گریش، لرزش شونه‌هاش، دست سردی که دستامو فشار میداد، عذابم میداد. قلبمو به آتیش میکشید. به زور لبای خشکمو با صابون تر کردم. یه جور داری گریه میکنی که فکر کردم مردم. با شنیدن صدام یهو سر بلند کرد و زور زد به صورتم. رنگش پریده و چشماش گرد شده بود. انگاری جن دیده بود. ارغوان، جان ارغوان، اگه چیزیت میشد من چی کار میکردم؟ بیرم خندیدم و گفتم هیچی. تا 40 صبر میکردی بعدش میرفتی یه زن درست درمون میگرفتی. اخماشو تو هم کرد. بذار چشمات باز بشه بعد شروع کن به دریوری گفتن. لبخند زدم و گفتم چه بلایی سرم اومده؟ اینجا چی کار میکنی؟ سر تأسفی تکون داد. فشار زده بود بالا به خاطر حرص و جوش.
به خدا به محض اینکه پامو از اینجا بذارم بیرون میرم سر وقت ابوذر رو چنان بلایی سرش میارم که مرغای آسمون به حالش گریه کنن. ترسیده دستشو گرفتم و فشار دادم. نه، تو رو خدا ولشون کن. اصلا دیگه حتی دلم نمیخواد بهشون فکر بکنم. دوست دارم اون قسمت ازمو که این چند روز اخیر رو تو خودش نگه داشته بکنم بندازم دور. کاش برگردم به همون روزایی که فکر میکردم دختر امیرعلی و مامان نسرینم. لااقل دلم خوش بود که حاصل عشقم. چند لحظه ای مات و مبهوت نگام کرد. بعد لبخند محجوبی زد. وقتی به حرف آقات گوش نمیدی همین میشه دیگه. حالا هم دیر نشده. میتونم کمکت کنم. دوباره همه چی از نو میسازیم. یه کاری میکنم یادت بره ابوذر رو دیدی و چیا بهت گفته. لبخند زدم و سعی کردم نشون ندم چقدر حرفی که میزنه به نظرم انجامش محاله. مگه میشد یادم بره چیا شنیدم؟ مگه میتونستم فراموش کنم گذشته مادرمو؟ تا ظهر بیمارستان بستری بودم و وقتی مرخص شدم اونقدر دارو بهم تزریق کرده بودن که احساس میکردم سرم گیجه و تنم از حد معمول سنگین‌تر. تو مسیر برگشت مرام سر راه از قصابی کمی گوشت تازه و جیگر گرفت و از سبزی فروشی گوجه و ریحون. به تقلا و تلاشش برای سر پا نگه داشتنم که نگاه میکردم دلم نمیومد خودم تلاشی نکنم. به خونه که رسیدیم مرام شروع کرد به آماده کردن بساط کباب. منم لباسامو در آوردم تا دوش بگیرم. اما تمام مدتی که زیر دوش بودم و سر جام 10 دقیقه هم نمیشد مرام 6 مرتبه تا در حمام اومد و ازم سوال کرد که حالم خوبه یا نه. تا خیالش از زنده بودنم راحت بشه که دست آخر خندیدم و گفتم آقا پسر، من جون سخت‌تر از این حرفام. این زندگیم راحت به دست نیاوردم که راحت از دست بدم. پس برو با خیال راحت کباب تو بپز. من هیچ بلایی سر خودم نمیارم. از پشت در صدای خندش رو شنیدم و بعد دور شدنش از در حمام. غمگین بودم. قد وزن خودم غم روی دلم سنگینی میکرد. ولی دلم میخواست هر جور شده برگردم به زندگی، به مرامم، به خوشبختی کوتاهی که باهاش تجربه کرده بودم. دوش گرفتم و بلوز شلوار راحتی پوشیدم چون مرام بساط ناهار رو روی ایوون چیده بود. رژ قرمز به لپ و لبام زدم و کمی مداد تو چشمای خسته و بی‌رمقم کشیدم. ولی به زن تو آینه که نگاه می‌کردم بیشتر غمم می‌گرفت. هیچ شباهتی به مامان نسرین نداشتم و حالا که بهش فکر می‌کردم دلم می‌خواست همونجا بمیرم و خلاص شم. داشتم بدترین نوع غم رو تجربه می‌کردم. دردی که منشأش تو خودم بود و کینه‌ای که بی دلیل از خود بیگناه هم داشتم. هر چقدر که مامان نسرین توی اون گذشته بیگناه بود، من گناهم 2 برابر کمتر بود و داشتم تقاص بیگناهی جفتمون رو تنهایی پس میدادم. گل ارغوانم، بیا تا غذا یخ نکرده. زود باش. تو چارچوب در وایساده بود و نگام میکرد. گل ارغوانم که صدام میزد، ناخودآگاه یاد مامان نسرین میافتادم و حرفی که همیشه بهم میزد. بابات صدات میزد گل ارغوان، به خاطر رنگ سرخ لبای قنچم. واسه همین اسم تو رو گذاشتم ارغوان، تا همیشه یادش بیفتم. و من همیشه به این فکر میکردم که چقدر این قبیل حرفا به اون مردی که توی عکس تا خورده ی لای قرآن کنار مامان وایساده نمیاد. به لبای قلوه‌ای بیرنگم که حالا به لطف رژ لب سرخ شده بود نگاه کردم و نالیدم. میدونی چیه مرام؟ خوب که فکر میکنم میبینم امکان نداره مامان نسرین از من متنفر بوده باشه. اون همیشه عاشقم بود و هر کاری از دستش برمیومد واسه آرامش و خوشحالی من میکرد. هرچی بیشتر به گذشته فکر میکنم بیشتر به این پی میبرم که من انگار یه نخی بودم که مامانو به زندگی وصل کرده. واسه همین همه تلاششو کرده تا نگهم داره. به هم نزدیک شد و از پشت بغلم کرد. حالا اون زن موکوتای توی آینه تو آغوش مردی بود که عاشقانه دوستش داشت و من هیچ وقت نفهمیدم مرام تو وجود اون زن چی دید که انقدر خاطرخواه شد. منم 100 بار دفترشو خوندم عزیزم. 1000 بارم حرفای ابوذر رو واسه خودم مرور کردم. فقط 2 چیز بوده که میتونست مامان نسرین رو به زندگی برگردونده باشه. یکی حضور تو، یکی یاد و خاطره امیرعلی. چونم لرزید و سر تکون دادم. خیلی خوب عزیزم. پس بیا ما همکاری که مامان نسرین کرده رو بکنیم. بیا حقیقت تلخ و فراموش کنیم و دل ببندیم به دروغ شیرین و قشنگی که قبل‌ترش شنیده بودیم. بیا باور کنیم نسرین و امیرعلی فرار کردن و تا حاصل اون عشقی. قشنگه. نه، لحنش چنان قشنگ و بی‌ریا بود که نتونستم نه بیارم و لبخند زدم. الهی بمیرم واسه مامانم که هیچ چاره‌ای جز گول زدن خودش نداشته. یهو لبخندشو خورد و گفت خدا نکنه. بعد از صندوق دور کمرم و بردم تو حیاط تا با هم ناهار بخوریم. به زور 2 لقمه خوردم. انگار تو گلوم غم باد کرده بود که حتی یه قلوب آبم به زور میرفت پایین.
راستی همسایه میگه ما که نبودیم ابوذر و زنش دوباره اومدن. میخوام به جرم مزاحمت ازش شکایت کنم و به همین خاطرم خونه رو عوض کنم. گفتم همسایه؟ کدوم همسایه؟ کمی با لقمه توی دستش بازی کرد و گفت همسایه دیوار به دیوارمون، یه پیرزنه. بهش سپرده بودم هوا تو داشته باشه. راستش مطمئن بودم ابوذر میاد سر وقتت. واسه همین شمارم رو روی کاغذ نوشتم و دادم دستش که اگه سر و صدایی شنید خبرم کنه. اصلا وقتی اونا اومدن خودش خبرم کرد و گفت از خونه صدای جیغ و داد میاد. باورم نمیشد واسم به پا گذاشته باشه. تا کی قرار بود چوب خطاهای این و اون و من بیگناه بخورم؟ به زور آب دهنم و قورت دادم. هر کار صلاح میدونی بکن، ولی این خونه تنها دلخوشی منه. با هزار امید و آرزو چیدمش. دلم نمیخواد الکی از دستش بدم. حق داری عزیزم، ولی دلم نمیخواد وقت و بی وقت پاشم بیان واسه حلالیت. گفتم اگه میدونی با حلال کردن من دست از سرمون برمیدارن، بهشون بگو حلالشون کردم. ولی دیگه نمیخوام ریختشون رو ببینم. چند لحظه ای نگام کرد و بعد کشیدم تو بغلش. تو مجبور نیستی کاری که دوست نداری رو انجام بدی ارغوان جان. اصلا خونه رو هم عوض نمیکنم. خودم آدمشون میکنم. سر روی سینه‌اش گذاشتم و سکوت کردم. تو وضعیتی نبودم که بخوام به ابوذر و خانواده‌اش اهمیت بدم. من داشتم تقلا میکردم برای نجات دختری که خودشو نجس میدونست و دلش میخواست هر کاری میتونه برای پاک کردن خودش بکنه. روزها از پی هم میگذشت. حال من همچنان همون بود. حتی گاهی بدترم میشد. یکی از همون روزا که من تو عالم بیخبری سیر میکردم، مرام طی تصمیم آنی و غیر قابل پیش بینی، وقتی هیچ کسی خونه محبت و شوهرش نبود، رفته بود دیدن ابراهیم و همه چیزو واسش تعریف کرده بود. وقتی شنیدم مرام این کارو کرده، بعد از هفته‌ها بالاخره از ته دل خندیدم. جان من راست میگی؟ به خدا راست میگم. قیافش دیدن داشت. همشین بوت بزرگ زندگیشو ریختم پایین که تا عمر داره یادش نره. باورم نمیشه. حالا چی گفت؟ هیچی. چی میخواستی بگه؟ عین مجسمه نگاه میکرد و دست آخر فقط تونست هرچی بد و بیراه به دهنش میاد بارم کنه. پوزخندی زدم. هرچی گفته نوش جون خودش و ننه آقاش. مرام در حالی که لبخندی به پهنای صورت روی لبش نقش بسته بود گفت اگه میدونستم اینقدر تو حالت اثر داره زودتر میرفتم سر وقتش. میارزید 10 روز تمام اونجا به پا وایسم تا بتونم بالاخره تنها گیرش بیارم. میدونی چند وقته ندیدم اینجوری بخندی؟ در حالی که لبه ایوون نشسته بود رفتم سمتش و نشستم کنارش و سرم روی شونش گذاشتم. کاش مامان نسرین بود و میدید چه دوماد شاخ شمشادی براش آوردم. با ذوق خندید. از اون خنده ها که خیلی وقت بود ازش ندیده بودم. سرشو مینداخت عقب و سیبک گلوش بیشتر نمایان میشد. تازه خبر نداری یه برنامه دیگه هم دارم برات. چشمامو ریز کردم و نگاش کردم. چی؟ ابرو بالا انداخت. میخوام ببرم ده. کلافه لب ورچیدم. وای نمرا. اصلا حوصله خاتون و مراد و امثال اونا رو ندارم. کی گفته میخوام ببرمت اونجا؟ میخوام ببرم دیدن یه نفر که حتم دارم خوشحال میشی. در ضمن بهتره چند روزی تهران نباشیم. شک ندارم ابوذر و زنش تا بفهمن چیا به پسرشون گفتم میان در خونه واسه تلافی. خب بیان. خیلی دلم میخواد قیافه‌های سنگ رو یخ شدهشون رو ببینم. اونا رو ول کن. من یکی رو پیدا کردم که اگه ببینی و باهاش حرف بزنی تموم غمت یادت میره. کی مرام؟ با چشمای برق افتاده از ذوقش زور زد به چشمای منتظرم. حدس بزن. مشتی حواله بازوش کردم و گفتم چه میدونم؟ بگو دیگه. جون به لبم کردی. ای بابا، تو هم که اصلا صبر و طاقت نداری دختر. خیلی خوب. میگم. امیرعلی، همون شبی که قصه مامان نسرین رو تعریف کردی، شکم افتاد به امیرعلی کفاش دهات خودمون که مردم صداش میزدن امیر واله و قصه زندگیشو همه میدونن. اصلا واسه همین رفتم سر وقت دفتر مامان تا اسم دهاتشون رو پیدا کنم. ولی هیچی نبود و بعدش رفتم سراغ ابوذر و اونجا بود که مطمئن شدم پیشینه ابوذر و نواده‌اش برمیگرده به دهات ما. هاج و واج نگاش میکردم. اصلا باورم نمیشد دنیا اونقدر کوچیک باشه و گفتم جان من راست میگی مرام؟ یعنی من میتونم امیرعلی رو ببینم؟ مردی که مامانم عاشقش بوده و از عشقش نوشته. لبخند شیرینی زد. اصلا حالا که میبینم انقدر ذوق داری همین امشب را میافتیم. ذوق زده از جا پریدم و گفتم وای آره مرام چقدر عالی. و دویدم سمت اتاق و ساک دستیمو برداشتم و قبل از هر چیزی دفتر مامانو گذاشتم توش و بعد چند دست لباس واسه خودم و مرام. قلبم تون تون میزد. یه جوری هیجان زده بودم که انگار قرار بود پدرمو ببینم. کاش دروغ خوانده‌ای راست بود.
کاش مامان و امیرعلی فرار کرده بودن و من حاصل اون عشق بودم. تو فکر و خیالم غرق بودم که با صدای مرام به خودم اومدم. حالا که میگی حوصله خاتون رو نداری، میبرمت خونه خالم. خاله زری. چشمامو ریز کردم. خاله؟ تو که خاله نداشتی. داشتم، ولی چون با آقام قهره تو اون مراسم ندیدیش. خاله زری خیلی مهربونه. حیف که بعد از مرگ مامانم با آقام قطع رابطه کرده. سر تکون دادم. کی میریم دیدن امیرعلی؟ امشب که دیگه تا برسیم دیر وقته. فردا به بهونه تعمیر کفش میبرم دیدنش. نگاه قطع شناسانه‌ای بهش انداختم که چشمکی زد و اومد سمتم تا بغلم کنه که همون لحظه یکی با مشت و لگد افتاد به جون در حیاط. ترسیده نگاش کردم. یا خدا، چیه؟ میخواستی کی باشه عزیزم؟ همون از خدا بی خبران. ارغوان، به هیچ وجه، تأکید میکنم به هیچ وجه از اتاق بیرون نیا تا من حسابشون رو برسم. آب دهنم رو با ترس خورد دادم و چسبیدم به پنجره. یکی در کرمی حیاطو گرفته بود زیر بار لگد و جیغ میزد. صدای جیغ زنونه و آشنا بود. کجایی مرتیکه؟ کجایی؟ بیا بیرون عوضی. مرام که در حیاطو باز کرد، محبت هر زده سکندری خورد وسط حیاط و پشت بندش ابوذر با اخمای در هم وارد خونه شد. نگران مرام بودم. نگران اینکه مبادا بلایی سرش بیارن. ابوذر حمله کرد بهش و یقه پیرهنش رو گرفت. بهت که گفتم اگه بری سراغ پسرم کلامون میره تو هم. الان دیگه خود خدا هم بیاد پایین ولت نمیکنم. قد مرام از ابوذر خیلی بلندتر بود و شونه‌هاش پهن‌تر و خب معلوم بود زورش میچربه بهش. مش دستاشو گرفت و با حرص از یقه پیرهنش جداش کرد و هولش داد سمت دیوار. محبت جیغ کشید. مرتیکه، از بین بردیش. اخطار مرامو نشنیده گرفتم و دویدم سمت حیاط. اینجا چه غلطی میکنید؟ چی میخواید از جون من و زندگیم؟ محبت با چنان خشمی نگام کرد که انگار راستی من و شوهرم باعث و بانی یه عمر بدبختیش بودیم. ما چی میخوایم از جون تو یا تو چی میخوای از جون ما؟ به چه حقی رفتی سراغ ابراهیم؟ نگفتید پسر حالش بد میشه؟ هرسی خندیدم و گفتم به جهنم. مگه حال من که چند وقت خرابه واسه کسی مهم بوده؟ تو خودت خواستی حالت خراب بشه. مگه بهت نگفتم بیا ارث مادرتو بگیر و برو پی زندگیت؟ خودت تنت میخارید واسه شنیدن حقیقت. تنم میخارید؟ والا خوب روی داری آقا ابوذر. اصلا چطور روتون میشه پاتونو بذارید اینجا و صداتونو بندازید پس کلتون؟ اینجوری حلالیت میخواید؟ آره، حتما که حلالتون میکنم. اصلا حالا اینطور که شد ازتون شکایت میکنم و ارث مادرم هم پس میگیرم. ابراهیم هم حقش بود بدونه چه بابای با غیرتی داره. نمیشد من تنها قصه بخورم که. محبت از حرص کبود شده بود. خواست بیاد سمتم و شایدم قصد داشت نیشگونی از بازون بگیره که با قدم برداشتن مرام ترسید و سر جاش وایساد. به خیال خودت الان انتقام تو گرفتی؟ آره؟ زهر تو ریختی؟ ولی بدون ته تهش ابراهیم میدونه آقاش کدوم بی غیرتیه. اما تو چی قربتی؟ تو تا عمر داری باید پی رگ و ریشت بگردی. یهو حس کردم کل تنم یخ بست. مرام داد میزد و ابوذر و زنشو هل میداد، ولی من دیگه نمیفهمیدم چی میگه. حق با محبت بود. من تا ته دنیا باید پی رگ و ریشم میگشتم و حتی اگه پیداشم میکردم دیگه اون آدم سابق نمیشدم. گوشام سوت میکشید و تنها صدایی که میشنیدم صدای محبت بود که یه بند تو سرم تکرار میشد. تو تا عمر داری باید پی رگ و ریشت بگردی. مرام از خونه پرتشون کرد بیرون و برگشت کنارم. صورتش از حرص سرخ شده بود و چشماش قرمز بود. خوبی ارغوانم؟ ببین منو. نفس عمیق بکش. نگاش کردم. بی حرف و حتی قطره اشک فقط نگاش کردم. حق داشت نخواد از من بچه داشته باشه. منی که رگ و ریشم معلوم نبود به کجا وصل میشه. یه چیزی بگو ارغوان جان. دارم میترسم. بغضی نالیدم. من بی ریشم. کلافه سر تکون داد. اون یه زری زد. ریشه تو مامان نسرینه. ریشه تو منم. ریشه تو بچه هامونن که قراره از این به بعد بیان. ارغوان، اون زن خواسته انتقامش رو بگیره و زندگی رو به کام ما زهر کنه. تو رو خدا نذار به خواستش برسه. نگام کن. چه فرقی میکنه بابات کی باشه؟ مهم اینه که مامان نسرین از ته دلش تو رو میخواسته و واسه داشتنت هر کاری میکرده. پاشو جونم. پاشو زودتر بریم از این خراب شده. به محض اینکه برگشتیمم خونه رو میذارم واسه فروش. نفس عمیقی کشیدم و به سختی از لبه باغچه بلند شدم و راه افتادم سمت اتاق تا لباس بپوشم و به این فکر کردم که گناه مرام چی بود که داشت با سوز زندگی نکبتبار من میشد. اما دلخوش بودم
که با دیدن اون مرد حتما حالم بهتر میشه و میتونم تا حدی آرامش رو به مرام برگردونم. مرام که دید ظاهرم خوبه و زیاد حالم بد نیست، خودش رو زد به کوچه علی چپ. انگار نه انگار همین چند دقیقه پیش چه بلوایی تو خونه به پا شده و شروع کرد از امیرعلی گفتن. قصه زندگی امیرعلی تو ده معروفه. همه میدونن جوونیاش عاشق دختری بوده که بهش ندادن و اونو به زور شوهر دادن. گفتم یعنی میخوای بگی دیگه زن نگرفته؟ نه جونم، نه تنها دیگه زن نگرفته که حتی تفلک یکم هم دچار زوال عقل شده. هنوز منتظر نسرینه. سعی کردم غرق بشم تو گذشته مامان و زندگی حال خودمو فراموش کنم. کاش بود مرام. اگه مامان بود میبردمش دیدن امیرعلی. اصلا خودم دستشونو تو دست هم میذاشتم. کاش تو تموم این سالها میدونستم امیرعلی نامی هست و شاید میتونستم کاری واسهشون کنم. مرام لبخند پردردی زد. دورت بگردم. میخوام ببرم دیدنش و بعد از اون دیگه باور کنیم که پدرت کسی نیست جز همون مردی که مامان نسرین عاشقش بوده. سر تکون دادم. انگار بهترین راه همون راهی بود که مامان نسرین رفته بود. باید خودمو گول میزدم و رگامو به ریشه‌ای وصل میکردم که هیچ دخلی به من و اونم نداشت. این بهترین کار بود و الا کم کم خل میشدم و عقلمو از دست میدادم. شبونه حاضر شدیم و ماشین کرایه کردیم تا ما رو مستقیم تا خود روستا ببره. تموم راه مرام از امیرعلی و زندگیش گفت. از مادرش که از غم عذاب موندن پسرش دق کرد و از شغلی که به امید پیدا کردن مادرم پیش گرفته بود. به اینجا یه حرفش که رسید خندیدم. مگه مامانم سیندرلا بوده که امیرعلی به عشق اون زده به کفاشی؟ نمیدونم عزیزم. مردم اینجوری میگن. آخه یه جفت کفش قدیمی زنونه آویزون کرده به دیوار مغازه‌شو، میگه این کفشا به پای هر دختری اندازه شد، میگیرمش. مرام با این حرف خودش خندید. اما من با یادآوری پاهای باریک و ظریف مامان بغض گلومو فشرد. آخر شب بود که رسیدیم ده. این بار پام که به خاک ده رسید، حس و حالم با دفعه‌های قبل فرق داشت. با هر قدم که روی خاکش برمی داشتم، احساس عشق و تعلقی عجیب می کردم. حسی که انگار پا گذاشته بود وسط دفتر خاطرات مامان و قرار بود خط به خط خاطراتش رو خودم دوباره از نو زندگی کنم. هوای کوچه ها رو با ولبو می کشیدم و به امیرعلی فکر می کردم. جلوی خونه خاله زری که ایستادیم، مظلوم نگاهی به مرام انداختم. نمیشه یکم بیشتر تو ده قدم بزنیم؟ حس می کنم هواش بوی مامانمو میده. اصلا باورم نمیشه که این روستای مادری من باشه. وای مرام، چقدر دنیا کوچیکه. هرچی فکر میکنم که چطور ممکنه مادر من و پدر و مادر تو با هم همشهری بودن باورم نمیشه. مرام تو تاریکی شب سر زد به چشمام و برق چشماشو دیدم که انگار از حال من اونم خوشحال بود و حالش بهتر. دورت بگردم عزیزم. نمیخوام کسی بفهمه اومدیم اینجا. همین چند تا کوچه پایین‌ترم که پیاده شدیم فقط واسه این بود که تو اصرار داشتی قدم بزنی. اصلا واسه خاطر خودت میگم که حوصله بقیه رو نداری، وگرنه که راست میگفت. هیچ حال حوصله خاتون رو نداشتم و همینطور مرادو. واسه همین سر تکون دادم و تو فشار دادن زنگ در خونه خاله سری پیش دستی کردم. چند دقیقه بعد پیرزنی خمیده در رو به رومون باز کرد که همزمان با اخم عمیق ما بین ابروهاش میخندید. چه عجب یادی از من پیرزن کردی پسر. خجالت زده سلام دادم که بغلم کرد. خوش اومدی عروسم. بیا تو که اگه صدقه سریع تو نبود این یاغی عمرن این ورا پیداش نمیشد. شرمنده. بعد موقع مزاحم شدیم خاله جون. چه بد موقعی خاله. من پیرزن همیشه تنها. خوب اومدین از تنهایی در اومدم. وارد حیاط خونه که شدیم تموم حس غریبگی و خجالتم ریخت. خونه نقلی بود و حسابی گرم. فرشی روی ایوون پهن کرده و سماور زغالیش کنار تشک و بالش به راه بود. شکر خدا که با اون آقای زنبازت قهر کردی که این وری بیای. شوکه به مرام نگاه کردم و انتظار داشتم عقب کنه و به خاله اعتراض کنه. اما قشقش خندید. نه خاله جان. یکم حوصله ندار بودم. خواستم بیام ده دور از اون خونه و آدماش خلوت کنم. در ضمن خانومم میخواد یه نفر رو ببینه. خاله زری چشم ریز کرد و کنجکاو نگام کرد. کی؟ دوست نداشتم از راه نرسیده داستان زندگیمو براش بریزم رو دایره. واسه همین سکوت کردم که مرام خودش ادامه داد. امیرعلی کفاش. وا، اون دیوونه به چه کار زنت میاد؟ مرام هل شد و من کمی از لحن خاله دلخور شدم. ندیده بودمش و حتی نمیشناختمش. اما تعصبی که نسبت بهش داشتم از عشق مامان نسرین میومد. یه جفت کفش داره که براش خیلی عزیزه. آورده تعمیر کنه. وا، چه حرفا؟ یعنی تو تهرونه به اون درندشتی
کفاش قحط بود. مرام که چیزی نگفت، خاله بی خیال بحثی که به نظرش به شدت مشکوکم بود شد و استکانش رو پر از چای کرد. دل و دماغ هم نشینی با خاله رو نداشتم. دقیقه ها تون میگذشت و طاقت من هر لحظه برای دیدنش تاق‌تر. شامو که خوردیم کمک خاله ظرفا رو شستم و هرچی که پرسید سعی کردم سرسری با چند تا کلمه جواب بدم که چیزی از ماجرا نفهمه. دلم میخواست تنها باشم و فردا فکر کنم به مردی که مادرم عاشقش بود و مطمئن بودم با فکر کردم بهش خودشو از منجلاب اون زندگی نحس بیرون کشیده بود. یادم موقع خواب دوباره خاله زری گفت میگم دخترم به نظرم کفش تو ببر همون تهرون درست کنم برات. این مردای عقل درست درمونی نداره. گن میزنه به کفش. نفس پرهرسمو از دماغم بیرون دادم و گفتم چشم خاله جون. مرام که فهمید اوضاع خرابه شب خیری گفت و از خاله خواست اجازه بده بریم بخوابیم. اون شب خاله واسه هر ستاییمون تو شکل هاف روی ایوون پهن کرد و زیر پشه بند خوابیدیم. نفساشون که منظم و کشدار شد پلک باز کردم و چشم دوختم به ستاره های ریز و درشتی که اینه نقل ریخت بودن رو چادر سیاه آسمون و اونقدر به امیرعلی و مامان فکر کردم که رفته رفته آسمون از او رفت و رنگ باخت. هوا روشن شد و ستاره ها ناپدید شدن. صدای خروسی که کنج حیاط توی مرغدونی بود اول مرام و بعد خاله زری رو بیدار کرد. چه زود پا شدی گلم. خسته و غمگین نگاش کردم. اصلا خوابم نبرد مرام غمزده نگام کرد و خاله به جاش جواب داد. حتما جا خوابت که عوض شده خوابت نبرده. پاشو بیا بریم با هم صبونه رو حاضر کنیم. حالا برعکس شب قبل دیگه اشتیاقی به دیدن اون مرد نداشتم. انگار حالا که وقت دیدنش شده بود از دیدنش واهمه داشتم و میترسیدم. خاله چند تا تخم مرغ از مرغدونی کشید بیرون و من مدام به این فکر میکردم که چجوری به مرام بگم نمیخوام امیرعلی رو ببینم و بیا هرچه زودتر برگردیم خونه خودمون. میترسیدم با دیدنش همه چیز بدتر بشه. میترسیدم و ترساش کل وجودم رو میگرفت. سر سفره صبونه خاله صحبت میکرد و من اصلا نمیشنیدم چی میگه، چون جسمم اونجا سر سفره بود اما روحم بیرون از خونه تو کوچه ها سرگردون. اون روز بعد از خوردن صبونه زیر نگاه های مشکوک خاله بالاخره از خونه زدیم بیرون. اما من قصد داشتم به محض بیرون زدن از اون خونه بگم نمیخوام امیرعلی رو ببینم. اما به محض اینکه پا گذاشتیم تو کوچه و عطر گل یاس به دماغم خورد حیرون و سرگردون پی مادرم گشتم. مرام ترسیده نگام میکرد. چی شده ارغوان؟ دماغمو چین دادم. مامان اینجاست مرام. بوشو حس میکنم. مرام دستمو محکم گرفت. بیا بریم. بوی گل یاسه. تو دست کم تو هر خونه یه درخت یاس هست. اما من حضور مامان، سنگینی نگاهش و عطر تنش رو حس میکردم. چند تا کوچه از خونه ی خاله زری دور شدیم تا بالاخره رسیدیم به بازارچه روستا. مغازه ها اکثرا بسته بودن جز نونوایی و یکی دوتا مغازه دیگه. اونهاش بازه. مرام به دخمه بیدر و پیکری اشاره میکرد که هیچ تابلو و پرده‌ای نداشت. دیگه زبونم قادر به تکون خوردن نبود و تنم ناخودآگاه کشیده میشد سمتش. جلوی مغازه که رسیدم نفس تو سینه حبس کردم و دستامو مشت کردم که مبادا با دیدنش از حال برم. توقع داشتم مردی جوون و خوشقد و بالا پشت میزی نشسته باشه و با میخ و چکش به یه تیکه چرم ضربه بزنه، ولی با دیدن پیرمرد خمیده‌ای که روی زیلوی کهنه و نموری نشسته بود و داشت تلاش میکرد جوالدوز بزرگی رو نخ کنه آه از نهادم بلند شد. هوا که ابری میشه نون منم آجر میشه. این خراب شده که چراغ نداره. منم که چشمام درست نمیبینه این بیستاهابو نخ کنم. فکر میکردم متوجه حضورم نشده و داره با خودش حرف میزنه که یهو سر بلند کرد و زل زد به صورتم. بیا بگیر ببینم تو میتونی نخش کنی یا فقط قد دراز کردی. هول کردم و دست با چه نگاهی به مرام انداختم که صورتش دماغ و نگران بود. عمو بده من نخ کنم. خانومم یکم مریض احواله، دستاش میلرزه. هنوز جلوی دکون وایساده بودم و به روبر نگاش میکردم که مرام رفت سمتش و کنارش نشست. چقدر سنش بیشتر از چیزی نشون میداد که واقعا بود. امیرعلی قصه مامان الان دیگه نهایتاً 42 سالش بود، ولی این مردی که روی زیلو 4 زانو نشسته بود ظاهرش کم 60 سال رو داشت. بده به من بابا، تو هم این کاره نیستی، داری وقتمو تلف میکنی. مرام هرچی کرد نتونه سوزن رو نخ کنه که امیرعلی با حرص و کلافگی سوزن رو از دستش کشید. آروم رفتم سمتش و کنارش نشستم. لاغر بود و موهاش دو گندمی، اما چشمای درشت سیاهی داشت که با وجود گود عمیقی زیرش افتاده بود هنوزم گیرا بود. اجازه بدین من نخ کنم.
سوزن از دستش گرفتم و تموم تلاشمو کردم تا دستام نلرزه، ولی مگه میشد؟ خیره نگاه میکرد و چنان نگاهش سنگین بود که حس میکردم دارم زیر بار نگاهش له میشم. نمیتونی. نه. چه زنی هستی تو؟ زن باید خیاط باشه. زن باید زنیت بلد باشه. گل من همچین لحاف میدوخت که یه ده انگوش به دهن مروارید دوزیاش میموندن. بعد تو با این حرف شل کردم و سوزن خورد به نوک انگشتم و آخه بلندی گفتم. مرام هل زده خم شستم و امیرعلی هرسی نخو سوزن رو از دستم کشید. اصلا از همون لحظه اول که دیدمت فهمیدم مال این کارا نیستی. بغض کرده خندیدم. گلتون لحاف میدوزه؟ با اخم نگام کرد. به تو چه؟ اصلا چی میخواید اینجا؟ کفش پاره دارید؟ مرام سری کفش سوراخمو از کیسه در آورد و سمتش گرفت. بله بی زحمت اینو بدوزید. کفش خانوممه. امیرعلی لنگی کهنه کفشمو با انگشت گرفت هوا و پوزخند زد. زنی که پاهاش این قدری باشه رو باید طلاق داد. قد پای یه مرد درازه. مرام خندید، اما من فقط زل زده بودم به لبا که تون به هم میخورد. زن باید پاش اون قدری باشه. به جایی درست پشت سرمون اشاره کرد و من و مرام مشتاقانه سر چرخوندیم تا ببینیم چی رو میگه. و همونطور که انتظار داشتم به یه جفت کفش کهنه زنونه کوچیک و ظریف که به دیوار پشت سرش میخ شده بود اشاره میکرد. نفس عمیقی کشیدم تا شاید مانع ریختن اشکم بشم. کفشا درست اندازه ی پای مامان نسرین بود. همونقدر ظریف و کوچیک. آخر سیندرلا تو پیدا کردی امیر آقا؟ خندید، اما خنده‌ای که به نظرم بی نهایت تلخ بود. ننم کل دهاتای اطرافو زیر و رو کرد. این کفشا شکر خدا قد پای هیچ کسی نشد. انگار فقط واسه خودش ساخته بودن. اصلا صاحب این کفشا کو امیر آقا؟ سوزنو گرفته بود تو هوا و داشت تلاش میکرد تا نخش کنه که با این سوال مرام اخم شدیدی کرد. بردنش. از دستم بردنش. اونم شبونه و بیخبر. نامردا حتی نذاشتم واسه بار آخر ببینمش. صبح که رفتم دم خونشون تا بازم به آقاش التماس کنم دیدم در خونه بازه و تمام اتاق خالی. کفشاش مونده بود تو ایوون. انگار زوری زده بودنش زیر بغل و برده بودنش که کفشاش جا مونده بود. اما ننم نظرش فرق داشت. میگفت شک نکن از حول پول اون یارو یادش رفته کفش بپوشه و پاپتی دویده تا شهر. چشم هر دومون تر شده بود. اما امیرعلی انگار عادت داشت به تکرار این حرفا که بی خیال حرفش رو میزد و واسه ماجد تلاش میکرد نخ توف خورده رو وارد سوراخ سوزن کنه. خب چرا نرفتی تهرون دنبالش؟ رفتم، اما انگار آب شده بود رفته بود تو زمین. آقاش بعد از چند ماه اومده. گفت فکرشو از سرت بیرون کن، شوهرش دادم. ننم میگفت دختره از اولم تو رو نمیخواست. ولی من باورم نمیشه. چون اگر نمیخواست پس چرا هر بار جلوشو میگرفتم صورتش از ذوق سرخ میشد. اینو گفت و یهو رو کرد بهم. تو یه زنی بهم بگو. وقتی از یکی خوشت نیاد اسمشو صدا میزنی؟ هر زده اشکمو پاک کردم و خندیدم. نه اصلا، به هیچ وجه. حتما دوستتون داشته که صداتون زده. یهو اخماشو کرد تو هم. پس چرا شوهر کرد و رفت؟ خب شاید زورش کردن، شاید مجبور شده، شاید کتکش زدن. تون سر تکون داد. منم زدن، ولی چرا کوتاه نیومدم؟ با بغضی که داشت خفم میکرد گفتم چون اون زنه، معلومه که زورش به آقاش و داداشش نمیرسیده. آهی کشید و شونه هاش افتاده تر شد. اگه زورش کردن که خدا لعنتشون کنه. اگرم نکردن و خودش خواست که خدا منو لعنت کنه که یه عمر به خطا عاشقی کردم. لب کسیدم و زبونم نچرخید بگم خدا نه تنها اونا رو که 7 پشت بعدشونم لعنت کرده و آه تو حتی دامن منو هم گرفته. مرام که دید وضعم چندان رو به راه نیست رشته کلامو خودش به دست گرفت و سوالی رو پرسید که مدام پس ذهن منم جولون میداد و جرأت پرسیدنشو نداشتم. چرا رو کپوس کنده بهش نگفتی دوستش داری؟ چرا دستشو نگرفتی از این ده برید؟ میتونستی شبونه از اینجا برش داری و ببریش جایی که هیچ کس دستش بهتون نرسه. نخ و سوزن و زمین گذاشت و گفتم به خدا اگه بهم رو میداد شبونه دستشو میگرفتم و از این خراب شده میبردمش. ولی مگه از این دختر دوزاریا بود؟ سنگین بود و با وقار. حتی حرف که میزدم تو چشمام خیره نمیشد. انقدر حیا داشت که حتی جرئت نکردم یه بارون دستای خوشگلشو تو دستم بگیرم. صورتش عین برگ گل بود و من حتی یه بار یه بوسه نتونستم رو اون صورت بزنم و داغش تا همیشه به دلم موند. اینو گفت و دست روی زانوی مرام گذاشت و نالید. تو مردی، میفهمی چه حالی به آدم دست میده وقتی به این فکر میکنه که رقیب آدم
معشوقشو تو آغوش گرفته. همه میگن شوهر کرده و خوشبخته. حتما یارو شب تا صبح کلی از اون صورت قشنگ بوسه میچینه. حالا ببین حق دارم خل بشم یا نه. لب گزیدم و سعی کردم جلوی سرازیر شدن اشکامو بگیرم که مرام گفت ولی من مطمئنم اون تو رو میخواسته. با این حرف مرام امیرعلی خنده عصبی بلندی کرد. کل ده میگن نمیخواسته. تو یه کار پا شدی اومدی میگی میخواسته؟ اگه میخواست که الان حال و روزم این نبود پسر. احساس خفگی میکردم. انگار هوای مغازه رفته رفته کمتر میشد و من دیگه توان نفس کشیدن نداشتم که مرام متوجه حالم شد. خوبی ارغوان؟ دیدم تار شده بود و از چشمامو پوشونده بود. به زور سر تکون دادم. بریم. مرام هل زده از رو زمین بلند شد و دستمو گرفت. کفشت عصر حاضره. بیا ببرش. در ضمن اسمت برعکس قد و قوارت خیلی قشنگه. به زور چشم از چشمای سیاهش گرفتم و پا شدم. لحظه آخر نگاهم به کفشای میخ شده به دیوار افتاد و کنارش قاب عکسی 2 نفره. انگار جوونیاش بود. کنار زنی که حتم داشتم مادرش بود. جلوی ذریح امام رضا وایساده بودن و دست روی سینه گذاشته بودن. مرام دستمو گرفت تشکر کرد و تقریبا به زور از مغازه کشیدم بیرون. وسط روز بود و مردم ده روزشون رو شروع کرده بودن و کوچه ها دیگه خالی از آدم نبود. اما من تو عالم دیگه ای سیر می کردم. تو گذشته مادرم. وقتی برگشتیم خونه خاله زری هنوز صورتم داغ بود و گوشام از صداش پر. روی ایوون نشستم و خیره شدم به مرغای ولو شده تو حیاط. خوبی ارغوان جان؟ اذیت که نشدی؟ چجوری بهش میگفتم امید داشتم به این که امیرعلی واقعا پدرم باشه. اما نبود. چجوری بهش میگفتم داغی که روی دل امیرعلی مونده انقدر عمیق بود که به دل منم رسید. چجوری بهش میفهموندم حالم از چیزی که بود خرابتر شده و حالا قصه امیرعلی هم به دلم اضافه. هیچ جوره نمیتونستم این حرفا رو به زبون بیارم. واسه همین لبخند نیم بندی زدم. خوبم. خوشحالم که دیدمش. لبخند گل و گشادی زد. خدا رو شکر که به یه دردی خوردم. حالا اگه یه سرم برم دیدن بابا علی ناراحت میشی؟ همینجا بمون استراحت کن تا برگردم. از خدا خواسته از جا بلند شدم و رفتم سمت دستشویی. خیال تخت. تو برو عزیزم. وارد شدم و آب سرد رو باز کردم. اومدم به ده و دیدن امیرعلی نه تنها دردی ازم دوا نکرده بود که حتی بیشترم عذابم میداد. حالا تا داشتم چهره مظلوم امیرعلی از جلوی چشمم پاک نمیشد. آب سردی به صورتم پاشیدم و با خودم فکر کردم حالا که دردی از من دوا نشده بهتره دردی از اون مرد بی‌نوا دوا بشه. تا کی میخواست با شک و شبهه زندگی کنه؟ تا کی قرار بود بین دو راهی بمونه که نسرینش میخواستتش یا نه؟ دلم میخواست بدونه که نسرینش تا آخرین لحظات عمرش عاشقش بوده. ولی از اونجایی که مطمئن بودم زبونم حین گفتن این حرفو فلج میشه تصمیم گرفتم تا مرام برنگشته دفتر مامانو بردارم و چند صفحه آخرش رو خودم تکمیل کنم و ببرم واسه امیرعلی. واسه همین سری رفتم سمت اتاق. خاله پریم شکر خدا سرگرم غذا پختن بود و اصلا حواسش به من نبود. سری دفتر رو برداشتم و قلمی از گوشه یک کیف دستی مرام بیرون کشیدم و شروع کردم به نوشتن. پاییز 1367. خانم جون هرچی داریم و نداریم و جمع کرده. تمام تنم از زور کتکی که سر ظهر خوردم درد میکنه. خانداداش تهدیدم کرده که اگه باهاشون نرم تهرون میسپره به چند نفر برن سر امیرعلی رو زیر آب کنن. مجبورم هیچی نگم. هوا تاریکه. وانت اومد کل وسایلمون رو بار زد. اینقدر گریه کردم که چشمام هیچ جا رو نمیبینه. درسته مجبورم کردم باهاشون برم ولی نمیتونن مجبورم کنن زن اون یارو بشم. تهران شلوغه. من احساس غربت میکنم. دلم میخواد بمیرم. حوصله هیچ کسی رو ندارم. کاش میشد برگردم ده. کاش میشد فقط یه بار دیگه ببینمش. موقع نوشتن اشک میریختم و لب میگزیدم که مبادا صدام به گوش خاله زری برسه. چند تا نفس عمیق کشیدم تا شاید بتونم ادامه بدم. ولی حالم خراب بود و دیگه توان ادامه دادن نداشتم. حتی نوشتنم سخت بود. چه برسه به تجربه کردنش. چشمم روی هم گذاشتم و تلاش کردم به این فکر کنم که اگه خود مامان بود چجوری از اون اتفاق من برای امیرعلی میگفت. تصورش سخت بود ولی غیر ممکنم نبود. واسه همین دوباره شروع کردم به نوشتن و اینطور نوشتم. حساب کتاب زندگی از دستم در رفته. حتی یادم نمیاد کجای تقویمم و چه تاریخی رو دارم زندگی میکنم. فقط خوب میدونم بعد از اون شب نحس دیگه اون نسرین سابق نمیشم. دیگه ابوذر داداش عزیز کردم نیست. دیگه من امیدی به رسیدن به امیرعلی ندارم. چون دیگه اون نسرین پاک و دست نخورده نیستم.
تمام لحظه های اون شب نحس و یادمه. رفیقای پس فطرتش و خودش که مسئولای اقل دورمو گرفتن و بی‌عفتم کردن. به چه امیدی زندم؟ به امید این نبضی که ته دلم میزنه. به امید بچه‌ای که همیشه آرزوشو داشتم. اما آرزوم بود پدر این بچه امیرعلی باشه. اصلا گناه این بچه چیه؟ هیچ کسی نمیدونه بار دارم. خانم جون اگه بفهمه حتما وسط حیاط چالم میکنه. اما من باید نگهش دارم. یعنی به هر قیمتی شده نگهش میدارم. به آخر صفحه رسیده بودم. واسه همین ورق زدم. صفحه نوعی آوردم و دوباره شروع کردم به نوشتن. نگه داشتنش برام گرون تموم شد. به قیمت شکستن قولم نشستم پای سفره عقد با مردی که نمیخواستمش. ولی میارزید. زن نصرت شدم تا پیشونی دخترم انگ ناپاک بودن نخوره. زن شدم و همه چیزو بهش گفتم تا دینش گردن من و دخترم نمونه. اما مرد بیچاره تحمل نکرد. به اینجا که رسیدم اشکامو پس زدم و رفتم صفحه بعد و دوباره نوشتم. این صفحه رو به عشق تو می نویسم امیرعلی. امیرعلی جان، نمیدونم کجایی. اما کاش بدونی اسم دخترمو به عشق تو گذاشتم ارغوان. میخوام تا عمر دارم از تو براش بگم. با یاد و خاطره تو سر میکنم. ولی چی دارم بهش بگم جز اسمی که تو همیشه صدام میزدی. زندگی عجیب و غریبه. تمام لحظات عمرم با یاد و خاطره تو سر میکنم. در حالی که حتی نمیتونم یه بار بیام و ببینمت. در حالی که نمیدونم الان تو چه حال و روزی هستی. به اینجا که رسیدم دیگه ناتوان‌تر از اونی بودم که ادامه بدم. دفتر رو بستم و به سینم چسبوندم. گوشام سوت میکشید و احساس سرگیجه داشتم. ارغوان، اینجایی؟ بیا نهار بخوریم، یکم استراحت کنیم. شب نشده باید برگردیم تهران. هول زده دفتر رو زیر مانتوم قایم کردم و برگشتم سمتش. برگشتی عزیزم؟ باشه. سرخم کرد و خیره شد به چشمای سرخم. باز نشستی پای اون دفتر. به خدا آخر یه روز سر به نیستش میکنم. غصه نخور. امروز خودم کلکشو میکنم. میخوام بسپرمش دست صاحب اصلیش. نه، این کارو نمی‌کنی. مرد بیچاره به اندازه کافی غصه خورده. تو اینو بدی دستش دیگه کامل عقلشو از دست میده. ولی مرام، اون حق داره بدون مامان من واقعا عاشقش بوده و چیا سرش اومده. گناه داره تا آخر اون بخواد با شک و دودلی زندگی کنه. عاقلاً در صفیحانه نگام کرد. ارغوان، گاهی وقتا ندونستن حقیقت بهتر از دونستنشه. ببین خودت داری چه عذابی میکشی به خاطر حقیقتی که نباید میشنیدی. اما مال امیرعلی فرق داره مرام. اون قطعاً حالش بهتر میشه. مطمئنم وضعش از اینی که هست بدتر نمیشه. کلافه سر تکون داد. میدونم که تو بازم کار خودتو میکنی. باشه. ایشالله که پشیمون نشی. حالا هم بیا بریم که خاله سفره چیده. نهار آبگوش چرب و چیلی بود که حسابی هم جا افتاده بود. ولی من اونقدر که اضطراب داشتم دهنم اصلا باز نمیشد. خاله هم مدام سوال پیچم میکرد. میگفت از احوالات و رفتارم حدس میزنه آبستنم. و یادمه وقتی این حرفو زد من تموم وجودم چه شد تا عکس‌العمل مرامو ببینم. هول کرد و حتی کمی هم ترسید. دیگه دلم نمیخواست به این سودیا مادر بشم. حالا دیگه مطمئن بودم مرامم دلش نمیخواد از من بچه داشته باشه و فقط به زبون گهگداری میگه. کمی بعد از نهار ساکمونو برداشتیم و عزم رفتن کردیم. خاله زریم که تازه از تنهایی در اومده بود هر چقدر اصرار کرد نتونست مرامو راضی کنه که بیشتر بمونیم. چون باید برمیگشتیم تهران و تکلیف اون زندگی لنگ در هوا مونده رو روشن میکردیم. از خاله که خداحافظی کردیم مرام راه بازارچه رو پیش گرفت. سر ظهر بود و محل خلوت. بعید میدونم دکون باشه. الان حتما رفته خونه استراحت کنه. کدوم خونه؟ دلت خوشه ها؟ مرد بیچاره همونجا میخوابه. در و همسایه همگاهی براش غذایی میبرن و میخوره و زندگیشو میکنه. کلافه بود و لحنش کمی عصبی. نفس عمیقی کشید و به محض اینکه به مغازه امیرعلی رسیدیم صداشو پایین آورد و لب زد. آه هر کی دامن ابوسر رو نگیره، آه این بدبخت حتما باید دامنشو بگیره و بیچارش کنه. رد نگاهشو گرفتم و رسیدم به امیرعلی که این نهوی بره تازه متولد شده روی زمین چنبره زده بود تو خودشو زیر برق آفتاب خوابیده بود. لنگ کفشمو بسته پینه کرده بود و کنار بساطش گذاشته بود. توان نداشتم دوباره باهاش چش تو چش بشم. واسه همین پاورچین وارد مغازه شدم و کفشمو برداشتم و جاش مشتی پول گذاشتم. مرام دم مغازه وایساده بود و حواسش به من. دفترچه مامان نسرینو کنار بساطش گذاشتم و وقتی میخواستم از دکون بزنم بیرون چشم مرامو دور دیدم و قاب عکس 2 نفر رو از روی دیوار برداشت و زیر مانتوم قایم کردم. بدو بریم تا بیدار نشده ارغوان. ده بجم دیگه. نگاه آخرمو بهش انداختم. غرق خواب بود که از کنارش گذشتم و
دویدم سمت مرام و ازش دور شدم. خیال می‌کردم با دیدن امیرعلی و شنیدن حرفاش حالم بهتر میشه. خیال می‌کردم اگه قاب عکس جوونیاشو کش برم و به عکس مامان نسرین وصله بزنم حالم خوب میشه. اما نشد. و همون قاب عکس شد بلای جونم. هر روز و هر شب میشستم و خیره میشدم به صورت مردی که هیچ باورم نمیشد امیرعلی باشه. امیرعلی تو ذهن من همون پیرمرد خمیده رنجوری بود که ساعتها تلاش میکرد برای سوزن نخ کردن. نه این جوون خوشقد و بالایی که کنار عکس بریده شده ی مامان نسرین وایساده بود. و همین افکار باعث شده بود حالم روز به روز بدتر بشه. ضربه آخر اما فروش اون خونه به هم زد. خونه‌ای که عاشقش بودم و گوشه به گوشش رو با عشق چیده بودم. مرا عصبی بود و کلافه. مدام زیر لب به خودش فحش میداد و گاهیم به ابوذر و خانواده‌اش. به سرعت خونه جدیدی پیدا کرد و جا به جا شدیم. خونه جدید کوچیک‌تر بود و تازه ساز و حیاتش چندان چنگی به دل نمیزد. قبل از هر چیز قاب عکس 2 نفره مامان و امیرعلی رو زیر تخت جاساز کردم که مبادا مرام بوی ازش ببره و بعد بدون ذره شوق و ذوق شروع کردم به چیدن خون. قشنگ شده؟ بی اینکه نگاش کنم چینیای گل سرخی مامان عطی رو چیدم تو طبقه اول کابینت و لب زدم. چی؟ پرده ها دیگه. انقدر حالم خراب بود که حتی متوجه نشدم مرام این بار به جای پرده مخمل پرده حریر کرم رنگ با گلای ریز سرخابی برای تموم در و پنجره ها زده. گیج به پنجره کوچیک آشپزخونه نگاه کردم و پلک زدم. خیلی قشنگه. اصلا حواسم نبود. دلخور نگام کرد. ارغوان جانم، تا کی قراره وضع زندگی ما اینجوری بمونه؟ یه نگاه به خودمون بنداز. خیر سرمون عروس اومدیم. اما ببین حال و روزمون چطوریه. ببین چه جور داریم فقط وقت میگذرونیم. من فکر میکردم بعد از دیدن امیرعلی دیگه حالت خوب میشه. دست خودم نیست. حالم یه جوری خرابه که انگار فقط مرگ خوبش میکنه. اومد نزدیک و کارتون ظرفا رو از دستم کشید. دریوری نگو. یعنی چی این حرفا؟ مگه من مردم که اینجور عزا گرفتی؟ جمع کن خودتو ارغوان. تو رو خودت هم یه تلاشی بکن واسه روبرو شدن. مغموم نگاش کردم. حس میکنم دنیا به آخر رسیده مرام. حس میکنم حالم دیگه خوب نمیشه. انگار دیگه هیچی خوشحالم نمیکنه. حتی پرده های حریر گلریز. حتی اگه مامان بشی. تون سر تکون دادم. در حال حاضر تنها چیزی که دلم نمیخواد باشم مادره. دوست ندارم با این حالم بشم همه امید یه بچه و تمام زخمای تنمو به اون بیگناه منتقل کنم. پس بیا ببرمت پیش یه دکتر. شاید مشاوره‌ای چیزی داد. شاید یه قرص و دوا حالتو بهتر کرد. من مریض نیستم مرام. من فقط حال دلم خرابه. درست میگی. ولی اگه همینجوری دست رو دست بذارم و نگات کنم مریضم میشی. اون شمرام انقدر اصرار کرد و با هم حرف زد که آخر راضی شدم باهاش برم پیش یه مشاور. البته منظورش روانپزشک بود و من اینو وقتی رسیدیم در مطب متوجه شدم. 2 جلسه رفتم تا بالاخره توی جلسه 3 بعد از گفتن حقیقت زندگیم رو کردم با آقای دکتر و گفتم آقای دکتر، درد من الان نه مامان نسرینمه نه امیرعلی. درد من الان این مایه قرمز تو رگامه. دردم اینه که حس میکنم نجسم، کثیفم، حرومم. آقای دکتر، من از خودم بدم میاد. از اینکه شبیه مادرم نیستم و یادم میفته ممکنه شبیه کی باشم چندشم میشه. گریه میکردم و حرف میزدم. اون روز دکتر اجازه داد خوب خودم رو خالی کنم و از درد و ترسام بگم. از اینکه چی راجع به مرام و بچه دار شدم فکر میکردم. از اینکه چقدر میترسیدم که مبادا روزی برسه که خانواده‌اش راز زندگیمو بفهمن. حرفام که تموم شد دکتر نفسی تازه کرد و خیره شد به چشمام. تا حالا شده بری بهزیستی؟ قسمت بچه‌های کوچیک بی سرپرست دیدیشون؟ از بچه یه 10 روزه توشون هست تا سن بالاتر. به نظرت اینا پاکن یا نجس؟ در حالی که فین می‌کردم گفتم معلومه که پاکن. از گلم پاکترن. مامان من همیشه آرزوش بود اگه یه روزی پولدار شد به این بچه‌ها کمک کنه. با این حرفم یهو زبونم بند اومد. تازه فهمیدم منظور دکتر چیه و خوب نگاش کردم که لبخند ملیحی زد. خیلی خوب. تو هم عین گل پاکی. تو هم عین اونایی. فرقت با اونا فقط تو اینه که تو رو مامانت خواسته، اونا رو مامانشون هم نخواسته. قرار نیست تاوان گناه بقیه رو یه مشت طفل معصوم پس بدن. حق داری ناراحت باشی و قصه بخوری، ولی نباید خودتو نجس بدونی. من کمکت میکنم ولی خودت هم باید بخوای. نشخوار فکری دشمن سلامت روحه. اون روشی هم که واسه زندگیت پیش گرفتی سم خالصه. بیا و حقیقتو قبول کن. اون قاب عکسو بنداز
فقط به مادرت فکر کن. به دکتر قول دادم باهاش همراهی کنم. 4 جلسه دیگه هم مشاوره رفتم که 2 جلسه آخرش برخلاف جلسات قبل مرامم با هم اومد داخل. البته به دستور خود دکتر، چون قرار بود دلیل ترس از بچه دار شدنم رو جلوی روی خود مرام بروز بدم. مرام روح مادرش رو قسم خورد که دلیل بچه نخواستنش رگ و ریشه من نبوده و عشق زیادش به خودم بوده و نمیخواسته منو با کسی شریک بدونه. ماهی 1 جلسه مشاوره میرفتم و دارو مصرف میکردم. حالم یکم بهتر بود. یکم که میگم یعنی در حدی که دیگه عین روح سرگردون تو خونه نمیچرخیدم و مدام در نبود مرام نمیشستم پای اون قاب عکس و فکر و خیال نمیکردم. به پیشنهاد مرام توی آموزشگاه نقاشی شروع کردم به عنوان منشی کار کردن. کار که میکردم حالم بهتر بود و باعث میشد کمتر به امیرعلی و مامان فکر کنم. خوب یادمه اوایل زمستون بود و دیگه چیزی به سالگرد مامان نمونده بود که با مشورت دکتر و پیشنهاد مرام تصمیم گرفتم از ابوذر شکایت کنم و سهم الارث مامانو بگیرم و به مناسبت سالگرد فوتش سرپرستی بچه‌ای رو به عهده بگیرم. وکالت کار رو هم سپردم به مرام و خودم فقط منتظر دادگاه موندم. 20 روز بعد خبر رسید ابوذر و خانواده‌اش از ایران رفتن و هیچ ملکی جز یه تیکه زمین ناقص، اونم توی دهات، به نام ابوذر نبود. انگار همه دار و ندارشون رو فروخته بودن و از ایران رفته بودن. با اینکه قرار نبود حتی 1 قرون از اون پولا خرج خودم کنم، ولی بعد از شنیدن این خبر کل وجودم رو هرس گرفت. مردک زندگی من و مادرم رو با آتیش کشید و کل داراییمون رو خورده بود و یه آبم روش. تمام مسیر آموزشگاه تا خونه رو پیاده برگشتم تا هرسم فروکش کنه، ولی حتی هوای سردم نمیتونست آتیش توی دلم رو خاموش کنه. خونه که رسیدم پالتو و پوتینا رو در آوردم و انداختم روی ایوون و پاهامو با جوراب فرو کردم تو آب یخبسته حوض تا شاید کمی تبم پایین بیاد. یهو لرزم گرفت، ولی احساس مطبوعی هم بهم دست داد که نذاش پاهامو از آب بیرون بکشم. دختر، مریض میشی. بدو بیا تو. با شنیدن صدای مرام که از پنجره سرک کشیده بود، پاهامو از آب یخ بیرون کشیدم. تو کی برگشتی عزیزم؟ همین پیش پات. ببین خبر خوش آوردم برات. به پاکت کوچیک توی دستش که تو هوا تکونش میداد اشاره کرد. حکم دادگاهه. برنده شدی. اون زمین علاوه بر 10 میلیون جریمه نقدی واسه فروش مال غیر. باورم نمیشد. شوکه از جا بلند شدم و پا برهنه دویدم سمت ایوون. جون من، جون تو. اینها. سوق زده پاکتو از دستش کشیدم و به یخ کردن پاهام اعتنایی نکردم. گرچه چیز زیادی از نوشته‌های روی کاغذ سر در نمی آوردم، ولی حرف مرام واسم حجت بود. یعنی میتونیم تا سال مامان سرپرستی بچه رو به عهده بگیریم. یهو صورتش درهم شد. ارغوان، لازم نیست این کارو بکنی. همین که مال تو خرج اونا بکنی، روح مامان شاد میشه. اما من دلم میخواد یه بچه به سرپرستی بگیرم. مرام دید اوضاع خوب نیست، سعی کرد با شوخی و خنده بحثو عوض کنه. آخه قربونت برم، اون واسه کسایی که بچه دار نمیشن، نه من و تو که با یه اشاره مامان و بابا میشیم. و خواست با شوخی بغلم کنه که هرسی پسش زدم. بگو میخوام بچه‌م از رگ و ریشه خودم باشه. بگو میترسم از اون بچه‌ها. کلافه موهاشو چنگ زد. وای وای وای. باز شروع کرد. ارغوان، اصلا به ما بچه نمیدن. چرا ندن؟ زمینو به نامش میزنم. هر چی بخوان میدم. ارغوان، ما پرونده پزشکی داریم پیش دکتر مسرور. یادت که نرفته. گیج نگاش کردم که خودش ادامه داد. سلامت روانی یکی از شروط حضانته. حالا 1000 تا بگیر و ببند دیگه هم داره که دیگه اونا رو توضیح نمیدم. ولی از حق نگذریم، من دلم میخواد بچم از اون خودمون باشه. چون هم از بغض لرزید و حرفی رو زدم که حتی به دکتر مسرور هم نزده بودم. ولی من از اون خودم میترسم. از این رگ و ریشه‌ای که نمیدونم به کجا وصله میترسم. از بچه‌ای که قراره از من باشه و نمیدونم تهش به کی میره میترسم. چند لحظه شوکه نگام کرد و یهو بی هوا بغلم کرد. من قربون خودتو، اونی که تو رگاته برم. بچه ما به خودمون میره، نه کس دیگه ای. تو مگه به مامان نسرین نرفتی؟ به قد بلند خودم و قد کوتاه مامان نسرین فکر کردم و گریم شدت گرفت. مرام کلافه و سردرگم گفت اصلا فردا میریم دیدن دکتر. هر کاری اون گفت میکنیم. اونو که قبول داری. خوبه؟ فردای اون روز دکتر مسرور به هم حق داد که دلم بخواد حضانتی که از اون بچه ها رو به عهده بگیرم. چون بین خودم و اون بچه ها بچه اشتراکی پیدا کرده بودم و البته به مرام هم حق داد که مخالف باشه. به پیشنهاد دکتر قرار شد حضانت مالی یه بچه رو به عهده بگیریم
و خب لازم بود قبلش زمین رو بفروشیم و برای فروش اون زمین باید برمیگشتیم ده. مرام مدام از رفتن به ده سر باز میزد. 2 روز مونده بود به سالگرد مامان نسرین که دیگه طاقتم تاق شد. باید همین فردا منو ببری ده. اخماشو تو هم کرد. سپردم بابا علی واسه زمینت مشتری پیدا کنه. هر وقت پیدا شد میریم. دعوا هم نداریم ارغوان خانم. اگه بهونه از سالگرد مامانه که با اون 10 تومن میتونی کارتو شروع کنی. اصلا همین فردا میریم بهزیستی. با این حرفش زبونم بسته شد. درست روز سالگرد مامان رفتیم بهزیستی و من موفق شدم سرپرستی یه دختر بچه 6 ساله رو به عهده بگیرم. 10 تومن رو توی بانک سپرده کردم و ماهانه مبلغی برای دخترم معصومه که درست شبیه به اسمش معصوم بود واریز می‌کردم. بعد از اونقدر سرگرم کار توی آموزشگاه و کارای معصومه شدم که دیگه فراموش کردم یه تیکه زمین ناقص توی ده به نام منه و مرامم از خدا خواسته تن داد به این فراموشی. بهار سال بعد بود و تو شلوغیای دم عید که نمیدونم چرا روزها بود احساس کرختی می‌کردم. دست و پاهام گزگز می‌کرد و سرم بی‌دلیل گیج می‌رفت. اون روز آقای حسینی مسئول آموزشگاه وقتی دید حالم خوب نیست مرخصم کرد و با مرام تماس گرفت تا بیا دنبالم. مرام وقتی رنگ پریده و صورت بی حالمو دید با خنده ابروی بالا انداخت و در جلوی پرایدی که تازه خریده بود و حسابی هم واسش ذوق داشت و باز کرد. بفرما مامان کوچولو، بفرما تو خسته نباشید. گیج نشستم روی صندلی، اما تا سوار شد به محض بستن در شروع کردم به غرغر کردن. مامان دیگه چیه؟ با خنده گفت دختر، منی که باباشم فهمیدم دارم بابا میشم، اون وقت تو نفهمیدی داری مامان میشی؟ یهو ته دلم خالی شد و تنم یخ بست. راست میگفت. 2 هفته از موعد ماهانم گذشته بود. واسه همین گفتم بچه چیه مرام؟ حتما بدنم ضعیف شده، اینطوری شدم. من هنوز دارو مصرف میکنم. آمادگی این که بخوام بچه دار بشیم ندارم. یهو لبخندشو خورد. خب دکتر میگیم قطعشون کنه. حتما یه راهی هست دیگه. گیج پلک زدم و دستامو روی شکمم گذاشتم و به جنینی فکر کردم که ممکن بود تو دلم در حال جون گرفتن باشه. حسم اون لحظه قابل توصیف نبود. ذوقی تو هم با ترس. من میتونستم با وجود تموم ترس و زخما مادر خوبی باشم. مادری که میخواست تموم کمبوداشو برای بچه‌ش جبران کنه. به مرام نگاه کردم که بی خیال زیر لب آواز میخوند و بی دلیل میخندید. من اولین دینم رو در حق بچه‌م ادا کرده بودم. اونم انتخاب پدر درستی بود برای تموم عمرش. شک نداشتم مرام میتونست همون پدری باشه که خودم تموم عمر آرزوش رو داشتم. 9 ماه بعد دخترم پا به دنیای ما گذاشت و درست شبیه به نور امیدی بود که به کل زندگیم تابید. نور من تمام زندگیمو روشن کرد و من تازه فهمیدم مامان نسرین چجوری با حضور من تونسته بود تمام درد و زخماشو درمان کنه یا حداقل التیام ببخشه. نور 1 ساله شده بود که از ده خبر رسید بابا علی فوت کرده. توی این مدت ما اصلا نرفته بودیم دهات و فقط چند ماه در میون مهتاب و مریم با خانواده هاشون اومده بودن دیدنمون. بابا علی و خاتونم بعد از دنیا اومدن نور 1-2 باری اومدن دیدن دخترمون. اون روزا ندیدم مرام اشکی بریزه یا حتی غصه‌ای بخوره و حتی دیدم زیر لب غرغر می‌کرد و اصلا میلش به رفتن نبود و اگر از ترس آبجی مهتاب و تشرش نبود از رفتن به مراسمم سرباز میزد. هر دو سیاه پوشیده و حاضر سوار ماشین شدیم و راه افتادیم سمت ده. مرام حسابی اخمش تو هم بود و دخترم نور از همه جا بی خبر تلاش می‌کرد بره بغلش و صورت اخمشو ببوسه. شما رو میبرم خونه خاله زری. اصلا خوش ندارم بیاید اونجا. گفتم این چه حرفیه مرام؟ مردم نمیگن عروس و نوشگو؟ گوره بابای مردم. خوش ندارم بیای اونجا و با مراد رو درو بشی. نمیشه مرام. زشته. هر چقدر تو بدت میاد من 100 برابر بدتر از این بدم میاد که با مراد رو برو بشم. اما فقط میریم یکم میشینیم و زود برمیگردیم. بی خودی هم نه نیار. من از بابا علی بد ندیده بودم که حالا بخوام به مرده و مراسمش بی احترامی کنم. واسه همین اصرار به رفتن داشتم. اول صبح بود که رسیدیم ده. به محض اینکه ماشین وارد به از کنار بازارچه گذشتیم، ناخودآگاه چشمم کشیده شد سمت مغازه کفاشی. درش بسته بود و قفل گنده‌ای روش خورده بود. مرامم چنان اخمالود بود که جرئت نکردم سراغی ازش بگیرم. وقتی رسیدیم به خونه بابا علی، کوچه شلوغ بود و پرده‌های سیاه کل محله رو پوشونده بود. از ماشین که پیاده شدم، صدای گریه زنای خانواده با قاری قرآنی که از ضبط پخش می‌شد در هم شده بود. شالمو جلو کشیدم و هم پای مرام که نور و بغل گرفته بود وارد حیاط شدم. اول از همه مهتاب به دیدنمون اومد و بعدم مراد. غم مرگ بابا علی چندانم سنگین به نظر نمی اومد. کسی براش ریغ نمیزد و خبری از شیون و زاری زیادم در کار نبود. همه همدیگر رو بغل می گرفتن
و خیلی خونسرد به هم دلداری میدادن. با چش دنبال خاتون گشتم. خیلی دلم میخواست بدونم کجاست و حالش بعد از مرگ شوهرش چطوره. شوهری که میدونستم بالاجبار زنش شده بود، ولی توی اون شلوغی پیداش نکردم. مهتاب و مریم پچ‌پچ میکردن و اخمای مرامم خیلی شدیدتر شده بود. حس میکردم فضا جور دیگه ای سنگینه. مردم می اومدن و تسلیت میگفتن و دور اتاق میشستن. منم لیست خرما و چای میچرخوندم و تلاش میکردم حس کنجکاویمو سرکوب کنم، ولی مگه میشد؟ حس میکردم توی جمع کسی اصلا حواسش به یه مرگ بابا علی نیست و همه درگیر نبودن خاتونن. پیرزنی که پشتش به هم بود و هیچ متوجه حضورم نشده بود، سرشو نزدیک گوش بغل دستیش کرد و تقریبا داد زد: میگن دار و ندارشو فروخته و زده به چاک. بیچاره عطیه خدا بیامرز. زنک هر جایی چه گندی به زندگیش زد. ولی خودمونی. علی حقش بود. باید دقمرگ میشد. شوکه نگاهی به دور و بر انداختم. همه غریبه بودن و از اهالی ده. از اتاق زدم بیرون و دنبال مرام گشتم که گوشه ی ایوون نشسته بود و نور تو بغلش خواب بود. خودم رو رسوندم بهش و کنارش نشستم. خاتون در رفته مرام. نمیبینی بچه خوابه؟ صدامو آوردم پایین‌تر. آره مرام. چشماشو تو کاسه چرخون. آره، فقط نمیدونم کی وقت کرده خونه رو بفروشه. اونو میبینی اونجا؟ صاحب جدید خونه است. به گوشه ی حیاط که مردی جوان نشسته بود اشاره کرد و سر تکون داد. مراد میگه حتما آقامو چیز خور کرده. اصلا واسه همین بردن شهر پزشکی قانونی. متوجه به صورت خسته و کلافش نگاه کردم و گفتم ناراحت نباش. دیگه چه فرقی میکنه چه جوری مرده باشه؟ پوزخندی زد. من ناراحت مامان عطیه‌ام. زن بیچاره واسه هوا و هوس این پیرمرد دق کرد و مرد. دروغ نگم الان تازه خوشحالم هستم. آقام با اینکه بابای بدی نبود، ولی در حق مامان عطیه ظلم کرد و این سزای ظلمشه. پا شدم و نور رو از بغلش گرفتم تا ببرم توی اتاق یه جای راحت بخوابونمش. نزدیکای ظهر بود که بالاخره جسم بیجون بابا علی از راه رسید. حکم پزشکی قانونی این بود که پیرمرد 48 ساعت قبل سنکوب کرده و نزدیک به 24 ساعت جسم بیجونش تو خونه تنها مونده بوده تا بالاخره مهتاب میره دیدنش و متوجه میشه آقاش مرده و خاتون فرار کرده. مرا معتقد بود خاتون از قبل خونه رو فروخته و عمدن زیاد از حد به آقاش مواد داده تا شرش رو بکنه. اما من باورم نمیشد. خاتون اگر میخواست همچین کاری بکنه تمام این سالها رو وقت داشت. پس چرا دندون روی جگر گذاشت و 18 سال به اون مرد زندگی کرد و عمر و جوونیشو به پاش هدر داد؟ سر خاک بابا علی مهتاب گریه میکرد، اما مریم بی صدا کنار نشسته بود. برای مراسم خاکسپاری بابا علی زیاد اونجا نموندم. نور و تنهاییشو بهونه کردم و زودتر از بقیه برگشتم خونه. سپرده بودمش به خاله زری که بعد از مرگ بابا علی راش باز شده بود به اون خونه. خودم رسوندم بالا سر نور که سرگرم نهار خوردن بود و با دیدنم دستشو واسم باز کرد تا بغلش کنم. مامان قربونت بره. خوبی دخترم؟ چشمشو واسم ریز کرد و صف بغلم کرد. خاله لقمه دیگه ای توی دهنش گذاشت و اخم کرد. بیا دختر. بیا که حلوای اون پیرمرد خوردن داره. دست پاچه کنارش نشستم و قبل از فرو کردن لقمه حلوا و نون تو دهنم پرس زدم. خاله، یکم دیگه میمونی پیش نور تا من برم یه جا برگردم؟ با اخم نگام کرد. کجا؟ آب دهنمو قورت دادم. یه جفت کفش سوراخ داره. میخوام قبل از رفتن بدم امیرعلی کفاش وصله کنه. خاله پوزخندی زد و گفت بچه گیر آوردی دختر؟ یعنی تو اون تهرون یه کفاشی پیدا نمیشه که تو هر سری از اونجا کفشاتو با خودت بار بزنی بیاری اینجا بدی به این مرتیکه؟ اخ کردم و گفتم خوب کارش خوبه. به حالت تمسخر خندید. پس باید بری اون دنیا دیدنش. 2 سالی هست زحمتو کم کرده. با تعجب گفتم چی؟ از لحن شوکه و مغمومم ترسید. چته تو دختر؟ میگم مرده. کفشاتو ببر تهران بده وصله کنن. بی خودم از آن نگیر برا من. حس کردم قلبم از کار وایساد. مات و مبهوت نگاش میکردم که دوباره با چشمای تنگ شده نگام کرد. ارغوان تو یه چیزیت میشه. من 10 تا پیرهن بیشتر از تو پاره کردم. حالیم این چشم قصه دارن. هر زده نور رو بغل کردم و شال سیاهمو جلوتر کشیدم تا شاید بتونم اشکمو پنهون کنم. موقعی که از در اتاق میزدم بیرون صداشو شنیدم که گفتی اسم مادر خدا بیامرزت چی بود؟ پیرزن پرچونه زرنگی بود. اگر میگفتم نسرین حتما میفهمید قصه من و امیرعلی از کجا به هم وصل میشه. واسه همین بدون اینکه جوابشو بدم کفش پام کردم و از خونه زدم بیرون. شیشه گلابو دادم دست نور تا کمی سرگرم بشه و خودم کنار سنگ قبر نشستم. سنگ قبری سیاه و بزرگ که بی نهایت شبیه به سنگ قبر مامان نسرین بود.
با این تفاوت که فقط اسم و فامیلی و تاریخ و تولد فوتش روی سنگ حک شده بود، بدون هیچ شعر و جمله‌ای. امیرعلی 47 سال بیشتر عمر نکرده بود، ولی قد 70 سال عذاب کشیده بود. با دست سنگ مزارش رو شستم. تاریخ فوتش درست یه هفته بعد از رفتن من و مرام از ده بود و همین حالمو بدتر می‌کرد. فکر این که مبادا اون دفتر و نوشته‌هاش باعث مرگ شده باشه عذابم میداد. دست روی تاریخ فوتش کشیدم و شونه‌ام از شدت بغض لرزید. ارغوان جان، تو امیرعلی رو نجات دادی. درسته عمری نکرد و مرد، ولی لااقل از اون برزخ نجات پیدا کرد. چرخیدم و نگاش کردم. کنارم زانو زد و نورو که یه بند بابا صداش میزد بغل گرفت. تو میدونستی مرام؟ واسه همین نمیذاشتی بیایم ده؟ آره. پلک زد. آره. همون 2 سال پیش خبرش رو شنیدم. بهت نگفتم چون نمیخواستم خودتو عذاب بدی. میدونستم الانم کلی فکر مزخرف تو سرته. ولی بدون اون با خیال راحت چشماشو بسته. این سنگم کار توئه؟ آره. با حجب و حیا لبخند زد و سر انداخت پایین. کاش بیشتر از اینا از دستم برمی اومد. کاش میشد برگردم به 20 سال پیش و دستشو بذارم تو دست مامان نسرین. کاش میشد گردن ابوذر و معشوقشو خورد کنم. ولی سر از روی شونش بلند کردم و نگاش کردم. ولی چی؟ با لبخند همیشگیش گفت. ولی اگه اونا اون سال به هم میرسیدن دیگه من و تویی در کار نبود. خودخواهیه. ولی انگار تقدیر این بوده که اونا فدا بشن که من به تو برسم. چشم ازش دزدیدم تا متوجه اشک حلقه زده تو چشمام نشه و لب روی هم فشار دادم تا مبادا دلم به صدا در بیاد و بگه که من حاضر بودم کل عمر و جوونی و خوشبختیم رو فدای مامان نسرین و عشق پاکش کنم. دستور کمرم حلقه کرد و بوسه نرمی به سرم زد. گذشته از شوخی عزیزم، سختی زندگی همینه. اگه تلخی نباشه شیرینی مزه نمیده. اگه بابا علی نارو نمیزد، اگه مامان عتیدق نمیکرد، من هیچ وقت با معزه بیرون نمیذاشتم و تا ابد همینجا میموندم و تهش حتما یکی از همین دخترها رو میگرفتم. من و تو عذاب کشیدیم تا حالا این خوشی به همون مزه بده. بغض گلوم رو به زور فرو دادم و به حرفای مرام فکر کردم. شاید واقعا حق با مرام بود، یا حداقل اگه فکر میکردم که حق با اونه زندگی واسم راحت‌تر میشد. من واقعا خوشبخت بودم و زندگی در کنار مردی چون مرام و دخترمون هیچی برام کم نداشت. ولی خب گذشته و حسرت عشق مادرمم نمیتونستم فراموش کنم و غمش بیشک تا پایان عمر یه گوشه از دلم سنگینی میکرد. اما رگ و ریشه‌ای که معلوم نبود از سمت پدری به کجا وصل میشه چیزی بود که با تلاش‌های بی‌وقفه مرام و همینطور دکتر مسرور تو زندگیم روز به روز کمتر شد تا حدی که دیگه هیچ علاقه‌ای به دونستنش نداشتم و باهاش کنار اومده بودم. هر از گاهیم که افکار مسموم به ذهنم هجوم می آورد سعی می کردم خودم رو تو روزمرگی زندگی غرق کنم تا حواسم پرت بشه و دیگه نخوام پیشو بگیرم و دوباره حالم بد بشه. از ابوذر و محبت و ابراهیمم تا امروز دیگه هیچ وقت هیچ خبری به دستم نرسیده. ابوذری که با خودخواهی تمام زندگی چندین و چند نفر رو تبدیل به جهنم کرده بود. از خاتونم هیچ وقت دیگه خبری به دستمون نرسید. البته که هیچ کدوم از اعضای خانواده بابا علی هم دنبالش نگشتن و هیچ کسی نمیدونست که چه روزگاری داره و اصلا در چه حالیه. هرچند که هیچ هم این موضوع مهم نبود. این روزا که سرگذشت منو میشنوید، من و مرام در کنار 2 دخترمون، نور و نفس و همینطور پسرمون نریمان، خوشبختی رو با ذره ذره وجودمون لمس میکنیم. خوشبختی که آسون به دستمون نیومد. و من تمام تلاشمو میکنم تا با روپا موندن و حال خوشم آرامش خانواده قشنگی که واسه خودم ساختم و از بین نبرم. و گاهی هم به این فکر میکنم که اگه مرام که واقعا تو مرام و مردونگی هیچ چیزی کم نداشت سر راهم قرار نمی گرفت، من الان تو چه حالی بودم؟ قطعا خوشبختی که الان داشتم و نداشتم. واسه همین هر روز و هر لحظه بابت داشتن چنین تکیه‌گاهی تو زندگیم خداوند رو شکر میکنم. به امید روزی که هیچ عاشقی از معشوقش دور نمونه. مهربونای من، از اینکه تا پایان این سرگذشت همراهیم کردید کمال قدردانی رو ازتون دارم. امیدوارم از شنیدن این سرگذشت لذت برده باشید. خوشحال میشم نظراتتون رو در مورد این داستان در کامنت ها با هم به اشتراک بذارید. راستی یه سورپرایزم دارم. اگر مشکلی پیش نیاد انشالله از فردا شب با یه سرگذشت قدیمی و جذاب در خدمتتون هستم. پس یادتون نره فردا شب رأس ساعت 10 مهمون خونه های گرمتونم و منتظرتون.